در شب گذشته قیمت بیت کوین روی $42,000 کامل رنج بود و حرکات بسیار ضعیفی داشت تا اینکه در این قسمت ها یک سری اتفاقات افتاد که این اتفاقات باعث شد که قیمت بیت کوین از $42,000 تا به $45,000 پامپ شود و در حال حاضر هم به سمت بالا رفتن هست. بله، امروز میخواهیم که 0 تا 100 محرکه های بازار را با هم دیگه یاد بگیریم تا اینکه بتونیم از این محرکه ها در بازار استفاده بکنیم. Trader Plus. به کانال تریدر پلاس خیلی خوش آمدین عزیزان. من روح الله معصومی هستم. امروز میخوایم که محرکه های بازار رو با هم دیگه یاد بگیریم که در بازار کریپتو ما دو مدل محرک داریم که امروز هر دو مدل با هم دیگه یاد میگیریم. ولی قبل از اینکه ما بریم محرکه ها رو با هم دیگه یاد بگیریم میخوایم یک سری موضوعات خدمتتان عرض بکنم و اون موضوع همی است که پرایس اکشن همیشه در بازار کار میکنه. اصلا منظور ما این نیست که پرایس اکشن کار نمیکنه و محرکه ها باعث حرکات بازار میشه. نه، این نمیتونه درست باشه. محرکه ها باعث شکسته شدن سقف و کف های مهم میشه، یا اینکه محرک ها باعث میشه که بازار جهت خود پیدا بکنه و به همون جهت با شتاب خیلی زیاد حرکت بکنه. این یکی از کارهای محرکه ها است. بذارید اول بریم محرکه ها را با هم دیگه ببینیم و برمیگردیم اینیم قسمت چارت با هم دیگه بررسی میکنیم با پرایس اکشن و با محرکه ها. ببینیم که محرکه ها چی کاربردهای برای ما داره و اینکه پرایس اکشن قبل از محرکه ها برای ما نقطه ورود داده. یعنی ما میتونستیم قبل از اینکه محرکه را در این قسمت ببینیم میتونستیم پوزیشن خود باز بکنیم یا نه. که ایره ماریم اول محرکه رو با هم یاد میگیریم و برمیگردیم اینیم قسمت چارت بیت کوین با هم دیگه بررسی میکنیم. بریم روی پاورپوینت. خب عوامل محرک در بازار کریپتو چی هسته؟ ما کلا در بازار کریپتو دو عوامل برای حرکت بازار داریم. یکیش که داده های اقتصادی هسته که داده های مخصوصا کشور آمریکا داده های اقتصادیش بسیار تاثیرگذار روی بازار کریپتو هسته که اکثر کشورهای دیگه هم تاثیر داره، ولی داده های اقتصادی کشور آمریکا بسیار روی بازار تاثیرگذار است. روی همه بازارها تاثیر میذاره، ولی روی بازار کریپتو تاثیرش بیشتر و خیلی واضح هست. و همونطور اخبار درون شبکه یکی از عوامل دیگه هست که روی روند یک ارز در بازار کریپتو تاثیر میذاره. و تفاوتی که دو تا با هم داره، داده های اقتصادی روی کل بازار تاثیر میذاره، ولی اخبار درون شبکه روی یک ارز تاثیر میذاره. مثلا اخبار درون شبکه چی هسته؟ مثلا شبکه اتریوم قراره که یک آپدیتی انجام بده. مثلا ADA میخواد که یک آپدیتی انجام بده، یا اینکه یک اتفاق مثبت اگر باشه روی ADA تاثیر مثبت میگذاره، اگر اتفاق منفی باشه روی ADA تاثیر منفی میذاره. که ایره ما میتونیم از یک سری سایت ها هسته اونا رو چک بکنیم که من یک سایت هم در ادامه براتون معرفی میکنم که اخبار درون شبکه هر پروژه رو بتونیم که در اونجا بررسی بکنیم. و همونطور دادای اقتصادی گفتیم که روی کل روند بازار میتونه که تاثیر بذاره. برای نمونه اگر نگاه بکنیم در سال 2008 ما پیک تورم داشتیم و همونطور در سال 2018 ما پیک تورم داشتیم. از سال 2014 تا سال 2018 ما کامل یک روند صعودی روی بیت کوین داشتیم و از سال 2018 تا سال 2020 یعنی قسمت ما پیک تورم داشتیم و در این قسمت بازار کامل نزولی بود. و همونطور در سال 2020 یک روند خیلی پرقدرت صعودی شروع شد. ببینید که این کلن با همو چرخه های مارکت هماهنگ است که این قول میدم که در ویدیوی بعدی خیلی مفصل راجع به صحبت بکنیم که ما میتونیم از اینا چرخه های مارکت درک بکنیم که مثلا داده های اقتصادی روی ارزها کلا روی روند بازار تاثیرگذار هسته. خب این داده های اقتصادی رو ما از کجا چک میکنیم؟ بریم یک سایتی رو براتون معرفی کنم که داده های اقتصادی رو شما میتونید که از اون سایت چک بکنید. خب ما یک سایت داریم به نام فارکس فکتوری که همین فارکس فکتوری رو در گوگل سرچ کنین، همین سایتش پیدا میکنین و در همین قسمت که بیاین در این قسمت ما میتونیم داده های اقتصادی را در اینجا ببینیم. این قسمت یک فیلتر داره، یک رقم قیف و یک چیز است که اگر روش بزنیم ما میتونیم که بگیم که داده های مهم فقط برای ما نشان بده، یا که از این قسمت تیک بزنیم که کدوم کشورها رو برای ما نشان بده. مثلا ما میگیم که همه را خاموش میکنیم، فقط دلار نگه میداریم، مثلا یورو، CHF، کات. اگر در فارکس هستین خب همه را بذارین، ولی در اینجا ما فقط روی USD کار داریم که بیشتر روی
کریپتو تاثیر میذاره. و از این قسمت هم میتونین اهمیتش نشان بدین. سرخ خیلی خیلی با اهمیت هسته، یعنی خبر خیلی مهمی هسته. و همونطور کم رنگترش یا نارنجی خبر تقریبا مهم هسته. زردش هم نسبتا مهم هسته و سفیدش که آنچنان زیاد مهم نیسته. ما میتونیم تیک همه اینا رو برداریم، فقط همین خبرهای خیلی مهم نگه داریم و روی اپلای که بزنیم. اینجا میگه روزانه برای ما میگه که امروز مثلا ساعت 6 با وقت همون سیستمتان هسته، یعنی میگه خودش تایمش مشخص میکنه، از روی سیستمتان تنظیم میکنه. مثلا الان ساعت 6:45 صبح به وقت افغانستان هسته. خب شما میتونین که هر روز از اینجا به این چک بکنین. از این قسمت هم میتونین که روزهای آینده رو چک بکنین یا که روزهای گذشته رو چک بکنین که در این قسمت اگر خبر مهمی باشه براتون نشان میده. خب ایره روی تریدینگ ویو هم که داریم، ما میتونیم روی تریدینگ ویو هم ایره پیدا بکنیم و همونطور یک سایت دیگر رو براتون نشان بدم. سایت اولی کوین مارکت کل هسته. ما نامش در اینجا زیرنویس هم براتون میکنم. کلش به معنای همون کلندر هسته که اینجا همین ارزها را برای ما لیست میکنه. مثلا صرافی پنکیک سواب یا همین ارز کیک در تاریخ 4 همین ماه که این قسمت تاریخش میزنه، یک خبر داره، یک کاری را قراره که انجام بده. یا اینکه مثلا این پایینا را اگر نگاه بکنیم میبینیم که خیلی ارزهای دیگه هسته که اخبار داره، یعنی رویدادهایی را آمده اینجا ثبت کرده که مثلا سولانا قراره که روی شبکه خود یک تتر جدید اضافه بکنه که روزش دقیق مشخص نکرده، ولی گفته در ماه ژانویه اتفاق میفته. و همونطور از این پایین ما میتونیم که پیجا را عوض بکنیم و در آینده بریم نگاه کنیم که مثلا در 10 روز دیگه، در 5 روز دیگه چی اخباری وجود داره. و همونطور اخبار مهم هم که در این بالا میاره برای ما نشان میده. مثلا هاوینگ بیت کوین در تاریخ 1 می 2024 قراره که اتفاق بیفته. و همونطور از این قسمت ما میتونیم که فیلتر بکنیم چی ارزهایی را ما میخوایم که خبرایش ببینیم. مثلا میگیم که 100 تا کوین برتر یا 300 تا کوین برتر یا مثلا 500 تا کوین یا مثلا فقط بیت کوین، اتریوم یا تنها نام ارز اینجا بنویسیم، میتونیم که از این قسمت ببینیم. یا اینکه تاریخ مشخص بکنیم که در کدوم تاریخ ما میخوایم که اخبار را ببینیم، یا که از این قسمت بریم کاتگوری مشخص بکنیم که مثلا کدوم خبرها برای ما مهم هسته. دیگه اینا رو خودتون بین ترجمه بکنین و باش کار بکنین، چیز سختی نیسته. از این قسمت هم که میتونیم ما همه فیلترها رو اعمال بکنیم. میتونیم از این قسمت ترندینگ ببینیم که در این قسمت اگر توجه بکنین اینجا 3 مدل گزینه داره. این قسمت نگاه کنین، ترندها، مهمها و هات ها که مثلا اونایی که خیلی داره راجبش صحبت میشه، که از این قسمت ما میتونیم همینا رو کاتگوری بکنیم که بگیم که مثلا هات ها رو فقط برای ما نشان بده یا که فقط ترند ها رو برای ما نشان بده، ارزهایی که مردم زیاد راجبش صحبت میکنن. خب یکی از سایت هایی که ما میتونیم خیلی منظم این رقم بریم خبرها رو اینجا با تاریخ و با تمام جزئیاتش ببینیم، کوین مارکت کل هسته. و همونطور خود سایت کوین مارکت کپ هم همین گزینه را داره که ما میتونیم روی هر ارز، مثلا ما اینجا بیت کوین آمدیم انتخاب کردیم، رویش کلیک کردیم. خب ما میتونیم راجع به بیت کوین این قسمت نیوز اگر کلیک بکنیم میتونیم که خبرهایی که راجع به بیت کوین هسته را در قسمت ببینیم. خب همون رقمی که میبینین خبرهای زیادی در مورد بیت کوین دیشب نشر شد. خب 2 خبری که دیشب نشر شد و قیمت بیت کوین تانست که خیلی خیلی شارپی به سمت بالا حرکت بده. یکیش که این مقاله هست که در مورد ETF بیت کوین گفته که احتمالش خیلی زیاد است که در همین چند ماه آینده یعنی ETF ها تایید شوه. و همونطور یک خبر دیگه بود که در مورد پیپال هسته که پیپال داره یک خدمات را ایجاد میکنه. این قسمت ببینین، پیپال داره یک خدمات را ایجاد میکنه که با اون خدمات میتونین که اتریوم و ارزهای دیجیتال خیلی به راحتی با پیپال خرید بکنین، که این خبر باعث شد که قیمت بیت کوین خیلی خیلی شارپی به سمت بالا حرکت بکنه. اگر این قسمت نگاه بکنین، این خبر 8 ساعت قبله. خب ما ماریم روی چارت همین خبر را میبینیم که در کجا نشر شده. خب ما روی بیت کوین روی تایم فریم 1 ساعته هستیم، هر کدوم کندلا 1 ساعته. ما 8 ساعت قبل نگاه میکنیم ببینیم که او خبر در کجا و در چه زمانی نشر شده.
خب اگر 8 ساعت قبل نگاه بکنیم دقیقا میشه اینی کندل. ببینید که 8 ساعت قبل در اینی کندل و خبر نشر شده که بازار این رقم به سمت بالا پامپ کرد. همون گپی که اول ویدیو خدمتتان عرض کردم که این محرکه ها به این معنا نیست که ما هر جای خبر داشتیم در جا خرید بزنیم یا فروش بزنیم. نه، ما حتما باید که از پرایس اکشن استفاده بکنیم. مثلا همینجوره ما گفتیم که میخوایم بررسی بکنیم. اگر ما تایم 1 ساعته را به پرایس اکشنش بررسی بکنیم، ببینین ما اینجا یک کف و سقف 4 ساعته داریم که بازار در تایم 1 ساعته این قسمت روند خود تغییر داد و از اینجا به سمت پایین آمد. ما میبینیم که کف و سقف های پایین تر در اینجا داریم و همونطور بازار آمد در کف 4 ساعته اینجا رسید و همین کف 4 ساعته را چیکار کرد؟ پاکسازی نقدینگی کرد و اینجا ما میتونستیم که در تایم پایین تر بریم تاییدیه خود بگیریم. مثلا در تایم 4 ساعته بازار رسیده در کف 4 ساعته و ما میتونیم بیایم در تایم 15 دقیقه‌ای چیزایی که ما در دوره پرایس اکشن کامل با هم دیگه کار کردیم و یاد گرفتیم. میایم در تایم 15 دقیقه‌ای، ببینین تایم 15 دقیقه‌ای روند نزولی سقف و کف‌های پایین‌تر و در این قسمت آخرین کف که اینجا با یک شادو زده شد، زیرش کلوز نداشتیم و اینجا ما یک سقفی داشتیم که این سقف با این حرکت شکسته شد در اینجا و ما یک کفی در اینجا داریم. ما میتونیم ایره کف در نظر بگیریم یا ایره در نظر بگیریم که من خودم ایره در نظر میگیرم با همون دلایلی که در دوره براتون گفتم. ما اینجا یک کفی داریم، سقفی داریم که این سقف شکسته شده و اینجا ما تغییر روند یا چنج داریم که بازار با یک حرکت سی پی برمیگرده در روی اوردر بلاک بسیار بسیار مهم ما که ما اینجا یک اوردر بلاک مهم داریم و ما میتونستیم اولین نقطه ورود ما در این قسمت میشد با استاپ اینجا یا استاپ زیر از این کف ها و اگر این ورود ما نگرفته باشیم میبینیم که در حرکت بعدی میاد این سقف هم بیویس میکنه یا شکست ساختار داریم ما به سمت بالا که این تاییدیه دوم ما هسته و ما میتونستیم در دیسکانت این حرکت بیایم چیکار بکنیم؟ اوردر خود بگیریم. مثال از این سقف تا اینی کف با هم دیگه میگیریم که کفش میشه اینجا. خب قیمت بعد از اینکه اینجا سقف ساخت و قیمت برمیگردد در ناحیه ارزان خرید و اینجا میشد ورود دوم ما. خب ما اگر این ورود از دست داده بودیم میتونستیم که در این قسمت وارد بازار شویم. خب من یک پوزیشن فرضی در این قسمت میگذارم که مثلا در این نقطه دیسکانت ما وارد شدیم، استاپ خودم میگذاریم پشت همه زون یا زیر اینی کفی که اینجا داریم و میتونستیم تیپی خود در این سقف قبلی بگذاریم یا در سقف های بعدی بگذاریم و میبینیم که ما قبل از خبری که گفتیم خبر در اینی کندل نشر شده، خبر در اینی کندل نشر شده، ما قبل از خبر آمدیم پوزیشن خود گرفتیم. ما میتونستیم مثلا اینی سقف ها را این سقف یا اینی نقدینگی های بالا را یا اینی سقف 4 ساعته را به عنوان تارگت خود مشخص بکنیم و ببینیم که خبر فقط باعث میشه که اینی سقف ها شکسته شوه. مثلا خبر در اینی کندل آمد، ما قبلش اینجا وارد شدیم، دو تا هم نقطه ورود داشتیم. نقطه ورود اول ما اینی اوردر بلاک، نقطه ورود دوم ما اینی دیسکانت زون و ما راحت اینجا اوردر خود گرفتیم. بعدش خبر میاد که بازار رقم به سمت بالا پامپ میکنه. ببینین که پرایس اکشن به راحتی جواب میده. پرایس اکشن خیلی خیلی دقیق زیبا داره عمل میکنه، ولی محرکه ها، همون محرکه هایی که خدمتتان عرض کردم، اینا فقط باعث میشه که قیمت وقتی که از اینجا ما یک ستاب داریم، این ستاب اینجا شکل گرفته، ما وارد بازار شدیم، فقط این خبرها بعد از اون نشر میشه که قیمت به سمت بالا پامپ شوه و اینی سقف و کف های مهمی که در اینجا داریم به راحتی شکسته شود. دیگه کسی اینجا نیست که سیل بگیره. ببینید که این سقف یک سقف مهم در تایم 1 ساعته هسته، فقط این قدر واکنش میده و به سمت بالا حرکت میکنه. و همونطور مثلا اینی ناحیه را خیلی ها شاید به عنوان یک زون عرضه در نظر گرفته باشن. ببینید که یک خیلی حرکت جزئی، یک نویز داره و راحت شکسته میشه. چرا؟ چون که اینجا بازار و یک محرک برای حرکت داره. اینجا مثلا پیپال یک خبر بسیار مهم هسته برای ارزهای دیجیتال که مثلا پیپال آمده یک خدمات ارائه میکنه که ما میتونیم از طریق پیپال
چیکار کنیم؟ ارز دیجیتال بخریم. پس این یک خبر مثبت برای بیت کوین و ارزهای دیجیتال که باعث میشه بیت کوین پامپ شوه و به سمت بالا حرکت بکنه. پس ما در این مواقع انتظار داریم که این زونهای عرضه و این زونهای ارزش شکسته شوه و ما بتونیم به تارگت های خود که اینجا بالا مشخص کردیم برسیم. که در کل منظور من این است که ما نباید مثلا بیم روی تنها محرکات تمرکز بکنیم. ما باید که محرکات را ترکیب با پرایس اکشن استفاده بکنیم. مثلا ما اینجا آمدیم نقطه ورود خود گرفتیم، تاییده های خود گرفتیم، یا در اینجا ورود کردیم یا در اینجا ورود کردیم و استاپ خود میگذاریم و بعدش میبینیم که محرکا میه. و اگر ما این ستاپ نگرفته باشیم، اینجا با محرکا بخوایم مثلا وقت خبر نشر میشه اینجا وارد شویم، خیلی ریسکی هسته. خبرها معمولا تاثیرای کوتاه مدت داره، یا اینکه مثلا یک آپدیتی در اون شبکه خبرش نشر میشه، یا خیلی خبرایی مثلا جزئی تر باشه، این رقم بازار پامپ نمیکنه. مثلا بازار یک حرکتای خیلی جزئی میزنه و سری برمیگرده، چون که خبرها و قرار زیاد تاثیرگذار نیست برای طولانی مدت. و تاکید من بر این است که ما از خبرها فقط به عنوان یک محرکه کوتاه مدتی استفاده بکنیم برای تارگت شدن پوزیشن های خود. یعنی ما باید قبل از خبر پوزیشن های خود گرفته باشیم، روند برای ما مشخص باشه که روند ما تغییر کرده، روند ما صعودی شده، تاییدیه ورود داریم و همون رقم ما پوزیشن خود قبلش گرفتیم و محرکه فقط باعث میشه که بازار به جهت ما حرکت بکنه. که یکی از کاربردهای همین محرکه است که ما مثلا وقتی که اینجا یک محرکه خیلی مهم داریم که مثلا پیپال داره خدمات کریپتویی ارائه میکنه، دیگه ما انتظار شکست زونهای مخالف خود داریم. ما وقتی اینجا پوزیشن گرفتیم میگیم که اینجا یک محرکه خیلی مهم آمده و این زونها به احتمال زیاد شکسته میشه و قیمت میتونه که به سمت بالا یک پامپ خیلی خوب داشته باشه. که یکی از کاربردهای بسیار بسیار مهم میشه که ما با ترکیب کردن این محرک‌ها با پرایس اکشن میتونیم که استفاده های بسیار بسیار خوبی را بکنیم. خب عزیزان، امیدوار هستم که متوجه ازش شده باشین و در آینده در ختم، یعنی بعد از اینکه دوره ما به پایان رسید، ما بسیار زیاد روی از این موضوعات، یعنی چندین تا ویدیو براتون درست میکنم. میایم بعضی ارزها را با هم دیگه تحلیل میکنیم و محرکه هایش در نظر میگیریم، همون رقمی که گفتیم، چه محرکه های درون شبکه، چه محرکه های اقتصاد کلان یا دیتا های اقتصادی، اینا را با هم دیگه میایم ترکیب میکنیم، با پرایس اکشن ترکیب میکنیم و کامل با هم کار میکنیم که چطوری ما از محرکه ها در جهت دیدگاه پرایس اکشن خود استفاده بکنیم و اینکه ما به عنوان پرایس اکشن کار هیچ وقت با محرکه ها یا با اخبار، با دیتای اقتصادی ترید نمیکنیم. ما فقط از اونا یک دیدگاه میگیریم که احتمال داره که مثلا این زون به دلیلی که اینجا وجود داره شکسته شوه و ما قبلش باید که پوزیشن خود گرفته باشیم و همین دیدگاه ما در جهت همون خبر یا همون محرکه باشه. خب عزیزان، من یک تشکری ویژه از شما دوستای عزیز که اینقدر زیاد از ما حمایت میکنین بکنم که در ماه گذشته ما بیش از 2000 تا شیر داشتیم. یعنی ویدیوهای ما را شما به دوستای خود ارسال میکردین. بابت قضیه و بابت حمایت شما از عمق جان از شما تشکر میکنم و تمام تلاش خودم میکنم که این لطف و محبت شما را جبران بکنم و بهترین ویدیوها را براتون بسازم تا اینکه بتونین بهترین استفاده را از بازار و از پرایس اکشن بکنین. 2-3 قسمت بیشتر نمانده از همین دوره کریپتو تریدینگ. ما انشالله دوره کریپتو تریدینگ به زودی تمام میکنیم، تبدیل میشیم به یک تریدری که بتونیم از بازار ارزهای دیجیتال سودهای بسیار بسیار عالی را ببریم. خب عزیزان، منتظر ویدیوهای بعدی ما باشین. برای حمایت از ما کانال ما را به دوستایتان معرفی بکنین. اگر ویدیو رو دوست داشتین ویدیو رو حتما لایک بکنین. با تشکر که تا این لحظه همراه ما بودین. تا ویدیوی دیگر، خدا نگهدار.